یگانه شخصی که جان میدهد و ناموسش را از دست نمیدهد این پدر است. هرگاهی که مهربانی مادرت را به یاد میآری، غمخواری پدرت را از یادت نبرار. پدر گنجینه نایاب فرزندی خیرتمند است. پدر مشفق و غمخوار برای هر جگربند است. فقط یک کف دعای شما بسنده است تا ما به تمامی قله های زندگی برسیم. گر تمامی سال بارد بر سرم باران و برف، کوه ساری بیگزندم از دعایت ای پدر. من صدقه جسمی چاک چاکی تو شوم، ای کاش پدر من خاک پای مبارک تو شوم. به سلامتی همیشگی تمام پدران روی دنیا.